यहाँ आपको अपडेट करेंगे। ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान ने कहा है कि दुश्मन चाहता है कि ईरान और हमसाय ममालिक एक दूसरे के खिलाफ जंग करें। हमारे दरमियान इख्तलाफ पैदा हों, लेकिन हमें अच्छे ताल्लुकात कायम रखना होंगे। अपने ताज़ा तरीन वीडियो पैगाम में उन्होंने कहा कि सुप्रीम लीडर की रहनुमाई के मुताबिक हमसाय ममालिक के साथ बाहियों जैसे ताल्लुकात रखते हैं, लेकिन दुश्मन किसी भी मुल्क से हमारे इलाके पर हमला और कब्जा करना चाहता है। फितरी तौर पर हमें इन हमलों का जवाब देना ज़रूरी है। مجددا خدمت مردم عزیز کشورمون عرض سلام و ارادت داریم و از مردم عزیز کشورمون که با قدرت، با صلابت و با شور و شوقی که در صحنه دارن دشمنان ما رو دارن ناامید میکنن قدردانیم. گفتگوهایی که ما دیروز داشتیم گویا تصوراتی رو که دشمن ازش برداشت کرده تصورات خامی بوده. دشمن دلش میخواد ما با کشورهای اسلامی در جنگ باشیم، اختلاف بین ما و کشورها ایجاد بکنه. بارها و بارها گفتیم و نیت و هدف مقام معظم رهبری این بوده ما با کشورهای همسایه خودمون برادریم، باید ارتباطاتمون خوب باشه. اما اتفاقی که داره رخ میده اینه که از هر کشوری بخوان به خاک ما حمله کنن و تجاوز کنن، طبیعتا ما مجبوریم جواب اونها رو بدیم و این چیزی رو که میخوایم جوابشون رو بدیم معنیش این نیست که ما با او کشور دعوا داریم، معنیش این نیست که ما خدای نکرده میخوایم مردم اونجا رو ناراحت بکنیم بالاجبار، چون به ما حمله کردن مجبوریم جوابشون رو بدیم و هر مقدار این فشاری که اینا وارد میکنن بیشتر باشه قدرت برخورد ما طبیعتا بیشتر خواهد بود.